امروز میخوایم در مورد یک سری مباحث پایه‌ای و البته خیلی مهم توی زمینه آهنگسازی، تنظیم و میکس و مسترینگ صحبت بکنیم. مثل اینکه خود آهنگسازی و میکس و مسترینگ و تنظیم رو تعریف کنیم، اینکه چی ان و شما توی هر کدوم از این بخشا چه وظیفه‌ای داری و چه کاری رو باید انجام بدی و در واقع اصلا ما چی هستیم. ما تنظیم کننده ایم یا میکسمنیم یا آهنگسازیم و در مرحله بعد در مورد بخش‌های مختلف یه موزیک، اینترو، ورس، کورس، دراپ، اینا هر کدوم چه ویژگی‌هایی باید داشته باشه، کجای کاره و اصلا چیه. درود، من بیژن هستم. امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. این ویدیو رو افرادی که تازه شروع کردن به آهنگسازی حتما و باید ببینن، ولی ممکنه برای یک سری تکراری و ساده و خیلی مبتدی باشه. به همین دلیل این دست از افراد میتونن نبینن، چون خیلی موضوعات پایه‌ای و ساده‌ای رو میخوام بگم. من هر موضوع رو اول توضیح میدم و بعد میریم روی پروژه به صورت عملی هم بهتون نشون میدم که دیگه کامل مطلب رو بگیرید. اولین موضوع آهنگسازیه که آهنگسازی یعنی چی و اصلا آهنگساز کیه، چون ما الان دیگه طوری شده میگیم آهنگساز، منظور همون کسیه که یک نرم افزار میزبان داره مثل FL استودیو، میشینه تنظیم میکنه، میکس و مسترینگ میکنه و همه این مجموعه رو میگیم آهنگسازی، یعنی میگیم طرف آهنگسازی میکنه. ولی این اشتباهه، یعنی این اصطلاحیه که رایج شده. در واقع آهنگسازی اصلا نیازی به کامپیوتر و نرم افزاری مثل FL استودیو نداره، یعنی شما احتیاجی به یک داو ندارید. داو چیه؟ داو منظورم همین نرم افزاری مثل FL استودیو، کیوبیس، استودیو وان، نرم افزارهای میزبان که شما توش آهنگسازی میکنید. گفتم مبتدی دیگه اینهاشم بگم. هیچ احتیاجی به اینها نداره. آهنگساز نویسنده موسیقیه، یعنی بدون هیچ کامپیوتر و نرم افزاری میشینه نوت‌های موسیقی رو مینویسه، ملودی رو مینویسه و تئوری موسیقی رو باید کامل بلد باشه، آکوردا رو بلد باشه، سازشناسی رو تا حد زیادی بلد باشه، ساز بلد باشه، خود ساز رو بلد باشه که بتونه یک آهنگ رو اجرا بکنه توی ذهنش، حالا چه با ساز در بیاره یا حتی بدون ساز بشینه با ذهنش یک ملودی رو بنویسه. در واقع شما موزیکی که گوش میکنید، وقتی یه خواننده داره یک شعر رو میخونه، خود متن شعر رو که بذاریم کنار، اون لحن خوندنش کار آهنگسازه. آهنگسازه که میگه رو چه ملودی بخونه، یعنی تو چه گامی، تو چه دستگاهی و با چه ملودی این شعر رو بخونه. اینا همه کار آهنگسازه. و اینم بگم که آهنگساز و تنظیم کننده این دوتا خیلی مکمل همدیگن و جفتشون هم خیلی مهمن. حالا بیاین مثلا من اینجا یه پروژه دارم، یه ریمیکس از ادله. من اینو اومدم یک افکت رباتی به وکال ادل دادم که مشکل پیش نیاد برای کپی رایت، ولی بازم حالا هر 4 ثانیه استاپ میکنم. ببینید خب مثلا همین تیکه که شنیدید یک متن بود، دارم وکالو میگم، یک شعری بود و یک ملودی که اون شعر چطوری خونده بشه. اون نویسنده، اون شاعر شعر رو نوشته داده به آهنگساز و آهنگساز گفته اینطوری بخون، که مثلا اینجا میبینید میگه این کار آهنگسازه که مثلا گفته این شعر رو اینطوری بخون. تنظیم چیه؟ تنظیم ببینید اینه، یعنی برای تنظیم دیگه من احتیاج به یک نرم افزار میزبان حتما دارم. آهنگساز اومده ملودی و گام و آکوردا رو به من داده و تکلیفمو از لحاظ تئوریک مشخص کرده که توی این گام، توی این دستگاه. حالا من دیگه وظیفه‌م اینه که ببینم کجا چی بیاد، چه ملودی بیاد، از چه سینتیسایزرایی استفاده بکنم، نمیدونم پد کجا بیاد، پلاک کجا بیاد، جنس کیک چی باشه، نمیدونم کلپ چی باشه، ریتم چی باشه. اینا همه وظیفه تنظیم کننده است. یه چیز دیگه ای هم که خیلی توی تنظیم مهمه اینه که اون تنظیم کننده باید تا حد زیادی به علم میکس و مسترینگ هم آشنا باشه، که وقتی داره صداها رو انتخاب میکنه یا داره یک صدا سازی میکنه، داره یک با سینتیسایزر یک صدایی رو میسازه، حواسش به اون بخش میکس و مسترینگ هم باشه که آقا الان این صدا با این صدا میاد، تداخل اینجا نشه. البته که این وظیفه میکسمن هم هست، ولی تنظیم کننده توی این زمینه هم باید تا یه حدی علم داشته باشه. به هر حال تنظیم کننده هم باید تئوری رو کامل بلد باشه، سازا رو بشناسه و حتی چند تا ساز هم بلد باشه. بچه‌ها راستی سبکو هم تنظیم کننده حتما باید سبکا رو بشناسه و به سبکا
احاطه کامل داشته باشه. اکثر موزیک هایی که الان داره تولید میشه این بخش آهنگسازی نیست، یعنی آهنگسازی توی همون تنظیمه، یعنی کسی نمیاد بشینه نوتا رو بنویسه و بده به یه تنظیم کننده و تنظیم کننده بیاد اونو تنظیم کنه. معمولا توی همون تنظیم الان میان آهنگسازی رو انجام میدن. این اصولی نیستش، یعنی این غیر حرفه‌ایشه. حرفه‌ایش اینه که یه آهنگساز آهنگو بسازه و بده به یه تنظیم کننده. توی ایران فکر کنم مثلا 2-3 نفر شاید باشن که دارن اینطوری کار میکنن و 90% موزیکایی که شما دارین میشنوین اینطوری تولید نمیشن، یعنی به اون روش غیر حرفه‌ایش. و البته که خود ما هم الان داریم اینطوری کار میکنیم و البته که ما داریم موسیقی الکترونیک کار میکنیم. موسیقی الکترونیک تو کل دنیا اکثرا همین روشه، یعنی دارن همینطوری کار میکنن. پس یعنی وقتی شما میرین توی یک نرم افزار مثل FL استودیو شروع میکنید به تنظیم، در واقع دارید آهنگسازی و تنظیم میکنید. اون بخش آهنگسازی رو توی همین تنظیم دارید انجام میدید. ببینید مثلا من اینجا اگه وکال رو حذف بکنم بقیه چیزایی که میمونه تنظیمه. ببینید اینا تنظیمه دیگه، یعنی اینا همه رو تنظیم کننده اجرا کرده. البته که این آکوردا و ایناها رو آهنگساز داده. آکورد چیه؟ آکورد اجرای چند تا نوت به طور همزمان، 3 تا نوت به بالای. مثلا اینجا میبینید من 6 تا نوت دارم، البته این یه اکتاو بالاتره، این در واقع 3 تا نوته که به طور همزمان دارن اجرا میشن. این از آکورد. یا گام. گام هم نوت هاییه که ما اجازه داریم توی اون موزیک استفاده بکنیم. مثلا توی این موزیک، حالا این گامش اشتباهه، یعنی من اینو از روی هلپرز باید درست بکنم، ولی مثلا روی این گامی که من الان هستم که فکر میکنم لا ماژوره، اجازه دارم فقط از این نوت ها استفاده بکنم. اوکی؟ فقط این نوت هایی که سفیدن، نوت های دیگر رو نمیتونم استفاده بکنم، که این وظیفه آهنگسازی که بیاد به من تنظیم کننده این گام رو بده. هارمونی چیه؟ ببینید این از همه تعریفش سخت تره. ما الان که داره موزیک پخش میشه، مثلا اینجا خب به طور همزمان لید داریم، پد داریم، صدای وکال داریم، پیانو داریم، پلاک داریم. اینا همه توی یک گامن و توی یک قالب دارن میرن جلو. ولی ممکنه من همینو توی همین گام تنظیم کنم، هارمونی هام یه طور باشه ولی یکی دیگه تنظیم بکنه هارمونیاش یه طور دیگه باشه، جفتش هم درسته. انگار انتخاب آکوردها و ترکیب این آکوردها و نوت‌ها با همه. مثلا یه مثال اگر بخوام براتون بزنم، ببینید مثلا من اینجا میام یک چیزی مینویسم، مثلا میام همین لا ماژور. خب این الان مثلا آکوردم لا ماژوره. اوکی؟ بعد من میام اینو مثلا نوت آخر و نوت پایینو یه اکتاو میبرم بالا. خب الان باز هم همشون آکورد همونه، گام هم همونه، هیچ فرقی نکرد، ولی حسش عوض شد، هارمونیش به اصطلاح تغییر کرد. این تعریف هارمونیه، یعنی ترکیب صداها. در کل هارمونی یعنی هماهنگی، یعنی هماهنگ کردن آکوردها و نوت‌ها و ملودی‌های مختلف با هم دیگه. این در کل یک هارمونی رو تشکیل میده. بعد از همه اینها مثلا آهنگساز آهنگو ساخت، داد به من تنظیم کننده، من تنظیم کردم. بعد از همه اینها میرسه به میکس و مسترینگ. این دوتا رو معمولا با هم میشنوین چون دوتایشون شبیه به همن، فقط یه کمی توی اجرا فرق میکنن. ببینید تا اینجا ما نیاز به علم تئوری موسیقی داشتیم، ساز بعد بلد می بودیم و از لحاظ تئوریک باید اون شخص تنظیم کننده و آهنگساز قوی می بود. ولی توی میکس و مسترینگ باز قضیه میچرخه، یعنی اینجا مهندسی صدایی که میاد وسط، یعنی اون شخص میکسمن باید با علم صدا آشنا باشه، با خود کوالیتی صدا، با خود صدا، یعنی بدون صدا چطوری به وجود میاد، فرکانس‌های مختلف رو بشناسه، داینامیکا رو بتونه کنترل بکنه و با خود صدا کار داره دیگه. اگه ساز هم بلد نبود زیاد مهم نیست، یا تئوریش اگه خیلی هم قوی نبود، البته که توی میکس هم تئوری خیلی مهمه ولی نه به اندازه تنظیم و آهنگسازی. ببینید من اینجا باید بدونم که مثلا این بازه از فرکانس ها چه تأثیری روی موزیک من داره، یعنی چه کاری انجام میده، حجم میده، چی کار میکنه. یا باید بدونم که اگر من این صدا رو کات بزنم چه اتفاقی براش میفته، یا
با چه فرمولی اینو کات بزنم. فرمول میگم منظور همون پردازش، مثلا توی فیلتر نوشته لینیر فیز یا نچرال فیز، اینها رو دیگه باید بشناسه اون شخص میکسمن. چرا؟ چون مهندسی صدا داره میکنه، یعنی باید بدونه که اگر اینجا اینو کمپرس میکنه در واقع داره روی صدا چه پردازشی اتفاق میفته. اگه اینها رو ندونید در کل توی میکس زیاد موفق نمیشید. یعنی شما باید صدا رو بشناسید، با علم صدا آشنا بشید که کلا اصلا این ساختارش چیه، چطوری به وجود میاد، این پلاگین داره چی کار میکنه، چه پردازشی انجام میده. اولش که شروع میکنید اینها رو زیاد اهمیت نمیدید و طبیعی هم از مهمم نیست، ولی در حواستون باشه در آینده توی این زمینه هم یه گوشه چشمی داشته باشین که بدونید آخر اگر میخواید میکسمن خوبی بشید باید صدا رو بشناسید که چیه و چطوری عمل میکنه، این پلاگینا در واقع دارن چی کار میکنن. اون وقتی که دیگه شما میدونید ریشیو رو چقدر باز کنید، ترشهولد رو چقدر باز بکنید و اینطور مسائل. خیلی خب، حالا وظیفه میکسمن چیه؟ وظیفه میکسمن اینه که بیاد اون تنظیم رو بهش رنگ و لعاب بده، خوشگل‌ترش بکنه. مثل این میمونه که شما توی شرکت ماشین سازی، خودروسازی، یه خودرو آماده شده، در نهایت میان روش رنگ میکشن، پولیش میزنن، حالا نمیدونم پولیش میکشن رو ماشین و همون اول و اینا نمیدونم، در کل میان چراغاشو میذارن و ماشینو از اون آهنی که هست تبدیل میکنن به این ماشین خوشگل که نگاش هم میکنی قشنگ باشه. اینم همینه، شما تنظیم خالی رو وقتی گوش میکنی قشنگ نیست. مثلا صدای وکال بیسش زیاده یا کیک داره بقیه صداها رو له میکنه، بعضی صداها خیلی صدای تیزی دارن گوش رو اذیت میکنن. میکسمن میاد ایناها رو کاری میکنه که کنار هم، این خیلی مهمه که کنار هم همشون با هم میکس بشن، یعنی این تو جای خودش باشه، گیتار جای خودش باشه، وکال جای خودش باشه، کیک جای خودش باشه، هر کدوم جایگاه خودشون رو بدونن و توی جایگاه خودشون باشن که در کنار هم یک مجموعه هدفمند و قشنگ باشه، یه موزیک قشنگ باشه. خیلی از موزیکایی که شما گوش میکنین اگر میکس و مستر نشده باشن اون زیبایی کامل رو ندارن. حالا مستر چیه؟ ببینید ما اومدیم موزیک رو تنظیم کردیم، میکس کردیم و الان موزیک کامل شده، یعنی تمام این صداها در کنار هم میکس شدن و خیلی قشنگ دارن صدا میدن. حالا در نهایت که موزیک ما تموم شد، من در کل مثلا احساس میکنم موزیک من فرکانس هایش یه کمی کمه، یه کمی شفافیتش کمه، میام اینجا کل شفافیت موزیک رو افزایش میدم، یا میام یه کمی این بازه رو کم میکنم، یا میام یه لوکات میزنم که فرکانس های خیلی پایینم رو نداشته باشم. اوکی. و توی مستر در کل وظیفه اینه که بیایم یه کمی صدای موزیک رو بلندتر بکنیم، به اصطلاح لودنس کنیم که ولوم بیشتری داشته باشه و برسه به حد استانداردی که بقیه موزیکا هم هستن. در کل موزیک رو با توجه به سبکی که داره و با توجه به تنظیم و چیزی که میشنویم یه سری افکت‌ها رو اضافه بکنیم و یه سری تغییرات رو توش به وجود بیاریم، ولی خیلی ما توی مسترینگ نمیایم فرکانس‌ها رو جابجا بکنیم و به کار آسیب بزنیم. اصل موضوع همون تنظیم و در مرحله بعد میکسه. تو تنظیم بیشتر همون لودنسه و اینکه صدا رو یه کاری بکنیم از 0 dB رد نشه که لیمیت بشه. ببینید که بعد از مسترینگ خیلی بهتره. یه چیز دیگه ای که میکسمن باید داشته باشه، میکسمن یا همون کسی که مسترینگ میکنه، اینه که گوشهاش باید توی فرکانس ها تقویت شده باشه، یعنی بتونه تشخیص بده که این الان کدوم فرکانسش کمه یا زیاده، یا کدوم فرکانسش باید حذف بشه کامل. اینا چیزاییه که به صورت تجربی به مرور گوشه تقویت میشه. من یه ویدیو گذاشتم برای این موضوع که چون بعضیا میخوان از همون اول خوب میکس کنن، اینا نمیشه، این راه حلش اون نیست، باید گوشتون عادت بکنه. خیلی خب، این از اینا. یعنی دیگه شما الان آهنگسازی و تنظیم و میکس و مسترینگ رو کامل فهمیدید که اگر متوجه نشدید حتما دوباره ببینید چون خیلی مهمه. حالا ما توی تنظیم اینو هم گفتم بگم، بخش های مختلفی داریم: اینترو، ورس، کورس، دراپ، ورس، کورس، اوترو. یه چیز دیگه هم داریم به اسم بریج که من توی این پروژه ندارم. این دراپ بهش اوورتور هم میگن. ما توی سبک‌های الکترونیک میگیم دراپ، ولی مثلا کسایی که پاپ کار میکنن و اینها اوورتور هم میگن. منظورم اون بخش اصلیشه. حالا از اول میرسیم. ببینید یه اینترو داریم که شاید خیلی کوتاه باشه، شاید یه کمی بلندتر باشه. مثلا من اینجا
اینتروم اینه. برای اول موزیکه که شروع میشه مخاطب آماده کنه، یک چیزایی از سبک موزیک و حس و حال موزیک میده دست شنونده، یعنی شنونده میفهمه که این موزیک قراره باش چیکار بکنه. ببینید خب حالا این بعضی سمپلاش هم باز نشده، ولی مثلا این اینتروم بود. بعد از اینترو میرسه به ورس. البته اینها خیلی تغییر میکنه، مثلا تو پاپ شاید یه جور دیگه باشه، البته تو پاپ هم تا حد زیادی همینطوریه. به هر حال محدود نکنید خودتون رو که حتما باید اینترو داشته باشه، حتما باید اینتروش انقدر باشه، نه، شما کارو بزنید خود به خود اینهاش در میاد. بعد میرسه به ورس. ورس جاییه که خواننده میاد حالا شروع میکنه به خوندن و داره کم کم شنونده رو آماده میکنه برای کورس که قراره اوج شعرش باشه و معمولا خیلی وقتا یه بار تکرار میشه. تو موسیقی پاپ الان دیگه ورس 2 بار تکرار میشه و شاید یک بخشی هم داشته باشه که یه ورس انگار نوتری باشه، یه بار تکرار بشه، ولی ورس اول معمولا 2 بار تکرار میشه. بعد این ورس میره، ببینید مثلا ورس اینجا اینطوریه. حالا این همینطوری میرسه به کورس. کورس جای اوج موزیک وقتی که خواننده هسته، یعنی معمولا شاعر یا اون کسی که داره متن رو مینویسه سعی میکنه توی این بخش یک متن خیلی قشنگ یا حتی اون آهنگساز یه ملودی خیلی قشنگ برای این بخش بذارن که تو ذهن بمونه، انگار گل موزیکه، هسته موزیکه و حداقل 2 بار تو کل موزیک تکرار میشه. البته بازم ممکنه یکی بیاد یه بار اینو انجام بده. مثلا اینجا کورس من اینه. میرسه به دراپ. دراپ یا همون اوورتور تو سبکای مثلا پاپ و اینا میگن، بخشیه که موزیک میترکونه، یعنی کیک حتما هست، بیس هست و قرار دیگه انرژی بده ولی وکال نیست. اوکی، ببینید این بخشه. میره دوباره میرسه به ورس. ببینید مثلا توی این موزیک ورس 1 دیگه تکرار نشد، ورس 2 داره تکرار میشه. ببینید البته به این بخش هم میتونیم بگیم بریج، ببینید، ولی معمولا 1 بار تکرار میشه. تو این موزیک چون 2 بار بوده شاید نشه بهش بگیم. به هر حال داره موزیک رو آماده میکنه برای کورس دوم. ببینید اینجا کورس دوم میشه. و کم کم میره تو اوترو. من اینو مجبورم این قطع کنم کپی رایت نده. این افکت وکالم که دادم گفتم برای اینکه یوتیوب متوجه نشه این کار کردیم. و میرسه به اینجا که اوتروه. ببینید حالا این اتوماسیون ها و اینا کمی، یعنی من بعضی پلاگین ها پاک کردم و اینا چون پروژه قدیمیه، ولی تو اوترو دیگه کم کم موزیک میره پایین و موزیک تموم میشه. خیلی خوب، اینا هم گفتم بگم. یه بریج دیگه بذار براتون بیارم. ببین مثلا توی این پروژه من این پروژهش چون ناقص بود اومدم و خود فایلش آوردم. اینجا میشه بهش بگیم بریجه. ببینید داره هی اوج میده، هی داره آماده میکنه برای پارت بعدی موزیک. ببینید خب این از این دیگه. موضوع دیگه‌ای بزنم نمیرسه، بیشتر از اینم تایم ویدیو زیاد میشه. امیدوارم که کامل اینها رو بهتون گفته باشم. حتما اینها رو برای خودتون یادداشت کنید، یعنی چون فقط با 1 بار دیدن ویدیو شاید کامل یاد نگیرید. یادداشت کنید و بخونید. کلا توی موزیک، تو موسیقی نیاید فقط شروع کنید ضرب بذارید و چند تا صدا اد بکنید اینا، نه، حتما حواستون باشه بخش تئوریتون رو خیلی قوی بکنید
تو تنظیم به خیلی چیزا باید دقت بکنید، آکوردا، هارمونی، اینها رو حتما باید توجه بکنید و در کل از لحاظ فنی باید قوی باشید که بتونید موزیکای خوبی بسازین. دمتون گرم. مثل همیشه ویدیو رو لایک کنید اگه دوست داشتین، سابسکرایب کانال یادتون نره و اگه موردی بود، صحبتی بود، هر چی که بود توی نظرات برام بنویسید. تا ویدیو بعدی میبینمتون.